سلام، به کانال آشپزی من خوش اومدین. این کیکی رو که میبینید فقط با یک عدد تخم مرغ و بدون همزن برقی درست شده. بافت کیک رو نگاه کنید چقدر نرم و لطیفه. از طعمش هم که دیگه نگم براتون، فوق‌العاده خوشمزه است. یه گزینه عالی هم واسه صبحونه و هم عصرونه است. به راحتی میتونید هر روز توی خونه این کیک رو درستش کنید. پس بریم برای دیدن آموزشش. یک عدد تخم مرغ همدمای محیط رو داخل ظرفی میریزم و یک قاشق چایخوری عصاره وانیل رو بهش اضافه میکنم. با همزن دستی شروع به مخلوط کردن تخم مرغ و وانیل میکنم. 100 گرم معادل نصف پیمانه شکر رو اضافه میکنم. حالا حدود 2-3 دقیقه خوب با همزن دستی هم میزنم تا اینکه مخلوطمون کرمی رنگ و شفاف بشه. توی این مرحله 40 گرم کره ذوب شده رو اضافه و مخلوط میکنم. در ادامه 160 میلی لیتر معادل 1.5 پیمانه شیر همدمای محیط رو اضافه و با همزن مخلوط میکنم. خب حالا نوبت اضافه کردن آرد هستش. 220 گرم تقریبا معادل 2 پیمانه آرد رو به همراه 15 گرم معادل 1.5 قاشق غذاخوری بیکینگ پودر روی مایه کیک الک میکنم و با همزن دستی به آرومی آرد رو با مابقی مواد مخلوط میکنم. خوب هم میزنم تا اینکه همه مواد به خوبی با همدیگه ترکیب بشن. در آخر هم با لیسک ظرف رو دورگیری میکنم. من برای پخت کیک از قالب لوف استفاده کردم. کف و دیواره های قالب رو با کره نرم چرب کردم و نهایتاً مایه کیک رو داخل قالب می ریزم. سطح روی کیک رو با لیسک پهن می کنم تا اینکه مواد به یک اندازه در تمام قسمت های قالب پخش بشه. برای روی کیک هم میتونید از مغزیجات دلخواه استفاده کنید. من از مغز گردوی خرد شده استفاده کردم. میره داخل فر 175 درجه به مدت 30 تا 35 دقیقه تا اینکه پخته بشه. بعد از اینکه کیک رو از فر بیرون آوردید اجازه بدید که کاملا خنک بشه و بعد اون رو از قالب بیرون بیارید و مثل من برش بزنید. خب کیکمون آماده شد. همونطور که دیدید با کمترین هزینه و با مواد در دسترس میتونید به راحتی و توی تایم خیلی کوتاه این کیک رو توی خونه درستش کنید. بافت این کیک شما رو شگفت زده میکنه و عاشق عطر و طعمش میشید. خیلی ممنونم از اینکه تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر این آموزش رو دوست داشتین خوشحال میشم که ویدیو رو لایک کنید و برای دیدن آموزش های دیگه کانال آشپزی من رو سابسکرایب کنید.